اتحاد اتحاد رمز پیروزی است. صلح و آزادی جاودان بر همه جهان خوش باد، یادگار خون عاشقان. ای بهار ای بهار تازه جاودان در این چمن شکفته باش. ما این رو به جوانهای خودمون باید انتقال بدیم و به اونها انتقال بدیم که بالاخره زحمت داره، همجوری دو دستی نمیان که یه آینده خوب رو، یه کشور خوب رو، ایران پیشرفته رو تحویل همه بدن. من گمان نمی‌کنم که کشوری وجود داشته باشه که الان ما اونها رو مترقی بدانیم بدون اینکه این دوره‌ها رو گذرونده باشه. یعنی همه کشورها بالاخره از یه مسیرهای سختی گذشته، ما هم این مسیر سخت داریم. ان شاءالله باید این روح امید رو به جوانهای خودمون اصلا بدانیم و این وحدت رو بین ملت‌ها حفظ کنیم که ان شاءالله پیش بریم. دائما باید فکر کنیم راه حل عملی ایجاد کنیم. من فکر می‌کنم که یه کاری باید بکنیم که در سطح عموم هر کس هر افتخاری داره باز مثل همون کنیم هر شهروند یک ستاد کار خودش رو انجام بده. این مسئله رو در یک سطحی ما میتونیم پیش ببریم. و هر چقدر تند بشه بد بشه نباید از این آرمانها، از این اخلاقی که بهش اعتقاد داریم دست بردیم، حتی اگه به خاطرش قربانی بشیم. این نکته مهمه. ما انشاءالله تا آخر دروغ نگیم، درست عمل بکنیم.